نژادی و تبعیض قومی و مذهبی و نادیده گرفتن حقوق قوم هزاره از زمان عبدالرحمن، امیر عبدالرحمنی که امیر افغانستان در سالهای 80 و 90 عصر 19 بود به اوج رسید. یک نکته بسیار حائز اهمیت است که هزاره ها از بس که اینجا در این سرزمین اینقدر مدت چند صد سال آخر زندگی میکنن، خودشون با سایر اقوام افغانستان هم سرنوشت میدونن و در تمام روزهای سخت افغانستان در پهلوی دیگر سایر ملل بودند. من میتونم برای شما دو دلیل بیارم از مقاومت بسیار سرسختانه مردم هزاره در مقابل تجاوز انگلیس ها در زمان جنگ یکم افغانی انگلیس و افغانی و جنگ دوم انگلیس و افغانی. ولی حاکمان افغانستان از جمله همین امیر عبدالرحمن خان یک سیاست پیش گرفت که با گویا که با شعار یک پارچه کردن افغانستان از به این سرزمین اینها هجوم برد و هزاران مورد تعدی، جفا، قتل، تجاوز قرار گرفتند و حتی زمین های اینا را غصب کردند، زمین هاشون را غصب کردند، چراگاه هاشون را غصب کردند و به مردمی که از قسمت جنوب از میآوردند دادند. یعنی این بالای اون نشسته است. و نکته دیگر این که تا این از نگاه تنگ نظری مذهبی از جانب بعضی از روحانیان اون زمان و حاکمان تا جایی بود که حتی بعضی ها فتوا میدادند که اصلا غلام کردن و شما میدونید که در اسلام اسیر کردن مسلمان جایز نیست. اینها به خاطر اینکه اینها رو اسیر کنن از بعضی ملاهای تنگ نظر فتوا میگرفتن که اینا اصلا مسلمان نیستن. بعد راه هموار میکردن برای این مردم ستم دیده اسیر کردن. حتی من یک جای خواندم که تا سال 1923 زمان امیر امان الله خان امیری که استقلال افغانستان گویا به دست آورد، تا اون زمان اصلا که با فرمان لغو شد فروختن خرید و فروشی هزاره ها، تا اون زمان اصلا هزاره ها رو خریدن و میفروختن. تا این سطح اینا در تبعیض بودن. بعد حکومتی که آمد بعد از اون، شما فکر میکنید ادامه همون سیاست است؟ دقیقاً ادامه همون سیاست است. بیاد یک طولانی هم شد یک سری دیگه کنیم تا زمان این نو بعدی حتی استقلال افغانستان بعد از سال 1929 هم همین سیاست ها ادامه داشتن، یعنی سیاست مصادره اموال اینها.